سلام و عرض ادب خدمت همه بینندگان عزیز به کانال فارسی شو خوش اومد. توی ویدیو قرار 9 تا از باهوشترین حیوانات دنیا رو معرفی کنم. قضاوت در مورد هوش حیوان کار سختیه، ولی چیزی که واضحه اینه که ما تنها گونه‌های باهوش روی زمین نیستیم. قلمروی حیوانات پر شده از مخلوقات باهوش. شاهد رفتارهایی هستیم که قبلا تصور می‌کردیم فقط مخصوص آدم است. ولی الان حیوان‌هایی رو می‌بینیم که از مغزشون مثل یک ابرقدرت استفاده می‌کنن. در واقع تنوع هوشی اینقدر بالاست که کار مقایسه رو خیلی دشوار کرده. دانشمندا وقتشون رو صرف رتبه بندی حیوانات بر اساس هوش اونا نمی‌کنن. اصلا براشون تست IQ مناسبی هم وجود نداره. با این اوصاف تو این ویدیو بعضی از باهوش‌ترین حیوانات رو بر اساس تحقیقات علمی بهتون معرفی می‌کنم. پس بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیو. شماره 9 این لیست تعلق داره به گوریل ها. گوریل ها رو میشه برای برقراری ارتباط با استفاده از زبان اشاره آموزش داد. یک گوریل معروفی هستش که اسمش کوکوه. این گوریل فراتر از چیزی که تصور میکنید پیش رفته و کاملا به زبان اشاره مسلطه. طبق برخی از گفته ها کوکو 1000 علامت دستی و 2000 واژه انگلیسی گفتاری رو یاد گرفت. تو طبیعت گوریل ها از ابزارهای مختلفی استفاده میکنن و زندگی اجتماعی پرمشغله‌ای دارن و حتی میخندن. شماره 8 این لیست زنبور عسله. زنبورها بی دلیل عنوان باهوشترین حشره جهان رو به خودشون اختصاص ندادن. اونا توانایی حل معما و مهارت‌های جهتیابی استثنایی دارن. تو یک آزمایش ثابت شد که زنبورها با بازدیدهای مکرر مسیر بهینه برای رسیدن به گل‌ها رو پیدا می‌کنن و زمان رسیدن به گل‌ها رو به میزان قابل توجهی کاهش میده. تو یک آزمایش دیگه هم نشون داد که زنبورها مثل انسان‌ها تصویر ذهنی از اشیا ایجاد می‌کنن. یک مثال واسهتون میذارم. اگر قبلا شیئی رو دیده باشن میتونن تو تاریکی اونو با لمس کردن شناسایی کنن. و اما شماره 7 این لیست به توتی خاکستری آفریقایی تعلق داره. خیلی از پرنده ها میتونن گفتار انسان رو تقلید کنن، ولی گفته میشه که توتی خاکستری آفریقایی تو حرف زدن استاده. آزمایش ها ثابت کرده که این توتی ها کلمات رو درک میکنن و میتونن برخی از وظایف شناختی رو انجام بدن که حتی فراتر از توان انسان های 5 سال است. سال 2019 یک توتی به نام گریفین یک سری از آزمایشات رو انجام داد. این آزمایشات طوری بود که آجیل تو یک فنجون ریخته شد و بعد چند تا فنجون خالی کنارش گذاشته شد. حالا توتی باید حدس میزد که آجیل تو کدوم فنجون ریخته شد. این توتی همیشه با موفقیت فنجونی رو انتخاب میکرد که آجیل داخلش بود. شماره 6 این لیستمون کلاغ و زاغ هستن. کلاغ‌ها نشون دادن که اندازه مغز مهم نیست، بلکه نحوه استفاده از مغز که مهمه. این حیوانات خیلی زود یاد میگیرن. تحقیقات نشون داده که کلاغ‌های 4 ماهه میتونن به اندازه بعضی از میمون‌های بالغ باهوش باشن. آزمایش‌ها نشون داده که کلاغ‌ها میتونن با ابزارهایی که استفاده از اونها رو انسان‌ها بهشون آموزش دادن برای آینده برنامه‌ریزی کنن. از طرف دیگه کلاغ‌ها حافظه بسیار خوبی دارن و چهره‌های انسان رو به یاد میارن و افراد خاصی رو دوست دارن و برخی رو هم دشمن خودشون میدونن. شماره 5 این لیست متعلق به اورانگوتان. اورانگوتان ها یکی دیگه از بستگان نزدیک ما با هوش باور نکردنی است. از جمله استعدادهای اونا توانایی سخن گفتن از گذشته است، رفتاری که تاکنون فقط در انسان ها دیده شد. سال 2018 محققا گزارش دادن اورانگوتان های سوماترایی که بچه داشتن پس از شناسایی یک شکارچی احتمالی تا 20 دقیقه فریاد خطر رو به تأخیر انداختن و عقیده محققا اونا نمیخواستن شکارچی رو از حضور خودشون آگاه کنن، اما بعداً سر و صدا کردن تا به بچه‌هاشون یاد بدن که مواجهه با چنین حیوانی خطرناک. به نظر میرسه تبادل اطلاعات در مورد چیزی که در گذشته اتفاق افتاده یا در آینده رخ میده یکی از ویژگی‌های کلیدی زبان انسانه.
و اما شماره 4 سگ‌ها هستند. چیزی که تقریبا همه دیدن و برخی هم در طول روز باهاش سر و کار دارن. همه ما از هوش سگ‌ها باخبریم. سگ‌ها و گربه‌ها به ما میفهمونن چی میخوان و ظاهرا برای رسیدن به خواستشون میتونن ما رو هم گول بزنن. سال 2017 محققان پی بردن که تعداد نورون‌های قشر مغز سگ‌ها 2 برابر گربه‌هاست و این ویژگی به اونها مزیت شناختی میده و تأییدی بر اینه که تربیت سگ‌ها خیلی آسان‌تره. شماره 3 این لیست اختاپوس. اختاپوس‌ها در قلمروی حیوانات توانایی قابل توجهی برای فرار از حبس انسانی دارند. داستان‌هایی از اختاپوس‌ها نقل شده که اونها میدونن چطور از مخازن بیرون بیان و حتی به چراغ‌های بالای سرشون آب بپاشن تا چراغو خاموش کنن. اما افرادی که با اختاپوس‌ها کار کردن میگن که اونها فقط باهوش نیستن بلکه آگاه هم هستن. استفان لینکوئیز که زمانی رفتار اختاپوس رو داخل آزمایشگاه مطالعه می‌کرد، قبلا گفته بود وقتی با ماهی کار کنید اونها نمیدونن داخل یک مخزن هستن، جایی غیر طبیعی. اما در مورد اختاپوس کاملا فرق میکنه. اونها میدونن داخل این مکان خاص هستن و شما خارج از اون هستید. تمام رفتار اونها متأثر از آگاهی اونها از اسارته. شماره 2 لیستمون تعلق داره به دلفین‌ها. دلفین‌ها سریع یاد میگیرن و میتونن رفتار انسانو تقلید کنن، مسئله حل کنن و به دیگران آموزش بدن و خودآگاهی دارن. هم نهنگ‌ها و هم دلفین‌ها مغز بزرگتری نسبت به انسان‌ها دارن، هرچند نسبت مغز به بدن در انسان‌ها بالاتره و قدرت اینو دارن که اشیا رو از طریق اکو صدا مکانیابی کنن. طبق چیزی که محققان مستند کردن، دلفین‌ها برای سرگرمی خودشون بازی میکنن و از صدف‌ها و دیگر اشیای اقیانوس به عنوان اسباب بازی استفاده میکنند. در نهایت دلفین‌ها سیستم‌های ارتباطی پیچیده‌ای دارند. برخی از گونه‌های دلفین برای شناسایی یکدیگر از سودهایی که شبیه اسم هستند استفاده میکنند. شماره 1 لیست به برترین حیوان باهوش دنیا تعلق داره، یعنی شامپانزه. شامپانزه ها و بونوبوها موجوداتی بسیار باهوش با سلسله مراتب اجتماعی پیچیده هست که البته تعجب آور هم نیست و 98% دی ان ای اونها با انسان مشترکه. شامپانزه ها به دلیل استفاده از ابزارهای مختلف بسیار معروف هست و هر دو گونه که یکم قبلتر هم ذکر کردم توانایی عالی در حل مسئله دارن. انجمن سلطنتی جانورشناسی آنتورپ به این پی برده که بونوبوها در حل معما بهتر از شامپانزه ها هستند و در تست هوش اونها را شکست میدن. با این حال به نظر میرسه این ویژگی ها تا حد زیادی مربوط به استمرار یک بونوبوی منحصر به فرد باشه. چرون استیونز، زیست شناس رفتاری، اون زمان خاطر نشان کرد که بیشتر بونوبوها و شامپانزه ها معماها رو درک کردن اما انگیزه یکسانی برای حل اونها نداشت. به پایان این ویدیو رسیدیم. دوستان لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. تا ویدیو دیگر، خدا نگهدار.